برای شروع آموزش من از الگوی گل رزمون که توی کتاب الگوهامون هست استفاده کردم. برای اینکه کتاب الگومون و اون الگوی اصلی که داریم آسیب نبینه به این صورت عمل میکنیم. یه برگه آچه ها رو روی سایز مد نظرم قرار میدم، همونطور که توی تصویرم مشخصه کاملا طرح دیده میشه و شروع میکنم طرحمو با مداد انتقال میدم به این کاغذ. این طرح رزمه خیلی پر جزئیات هست. موقع انتقال طرح هم میام یه مقدار ساده سازی انجام میدم، یعنی یک سری خطوط مثل این قسمت که زیاد ضروری نیست و حذف میکنم و به صورت خط ساده این قسمت رو میکشم. هر جایی که نیاز بود شما میتونید این ساده سازی الگو رو انجام بدید. مثلا من مرکز گل رزم هم همین کار رو انجام میدم و به صورت یه تیکه این قسمت رو در نظر میگیرم. بعضی طرح‌ها هست که شما حالا با توجه به دوخت و تکنیکی که میخواید کار کنید خب خطوطش خیلی زیادیه، شما میتونید خطوط اضافی رو حذف کنید و اصطلاحاً الگوتون رو ساده سازی انجام بدید تا متناسب با اون نوع دوختتون و تکنیکی که میخواید اجرا بکنید بشه. حالا باید دوربریش رو انجام بدید. بریم برای آماده سازی کارگاه و تورمون. برای آماده سازی کارگاه ما میایم از تور ژپن استفاده میکنیم. من کارگاهی انتخاب کردم که هر دو تا الگوم به این صورت کنار همدیگه جا بشه. تور ژپن مشکی استفاده کردم. تور با کیفیت استفاده کنید حتما. تور ژپن کاملا آهار داره، اصلا نر نیست، اصلا کشسانی نداره و فوق العاده برای همچین اپلیکه‌ای که خیلی پرکاره و سنگینه مناسبه. حلقه رو زیر قرار میدم، تور رو روش میذارم و این حلقه روی که پیچ داره پیچش رو باز میکنم و روی اون قرار میدم و فشار میدم. خیلی مهمه که تورتون داخل کارگاه خیلی در حالت کشیده و محکم قرار بگیره. به این ترتیب مدام تور رو از طرفین میکشین، همزمان میایید پیچ رو صفر میکنین. توی چند مرحله این کار انجام میدیم تا دیگه تور ما روی کارگاهمون شل نباشه، توی کشیده ترین حالت ممکنش باشه. برای انتقال الگومون الگو رو من باید زیر این تور قرار بدم. اول اینکه کارگاه رو به این صورت قرار میدم که تخت روی میزم، کاملا تور بچسبه به میزم. میام الگو رو زیر کارگاه هم قرار میدم و با خودکار ژله نقره‌ای، حالا چون تور من مشکیه، شروع میکنم به انتقال طرح. این ترتیب تمام خطوط رو که دیگه اینجا ما ساده سازی رو انجام دادیم و دیگه اینجا توی انتقال طرحمون دقیقاً باید از روی خطوط بکشیم و به هیچ عنوان هیچ تغییری توی این الگو ندیم، چون توی مراحل بعدی دچار مشکل میشیم. این نکته هم توجه کنین لطفاً. به این ترتیب این کار منتقل میشه روی تورم. مرحله بعدی اینه اون الگویی که ما کپی گرفته بودیم از الگوی اصلیمون رو باید تیکه تیکه کنیم با قیچی. از روی خطوط به طور کامل تمام قطعات رو جدا میکنیم. در واقع هر جایی که قرار هست ما برجسته سازی رو انجام بدیم به الگوی اون بخش نیاز داریم. دقیقاً از روی خطوط، نه کم و نه زیاد، کل الگومون رو تیکه تیکه میکنیم و قطعات آماده میکنیم برای شروع برجسته سازی. حالا با توجه به رنگ بندی کارمون نمد انتخاب میکنیم. نمد 2 میل معمولی، ولی سعی کنید نمدتون جنس خوب باشه. میایم قطعات رو روی نمد قرار میدیم و دورشون رو با خودکار ژله‌ای میکشیم و اینها رو برش میزنیم. همین یک لایه نمد یه برجستگی نسبی به کار من میده. من برای این گلبرگ میام برای برشش دقیقاً از روی خود اون خطی که کشیدم برش دور کارم رو میزنم، نه اضافه تر و نه کمتر، چون من دقیقاً نیاز دارم الگوی این بخش کارم دقیقاً اندازه الگویی باشه که طرحی باشه که روی تورم کشیدم. بنابراین با یه قیچی تیز میام دوربریش رو انجام میدم و دوربریش رو فراموش نکنید که دقیقاً از روی خط انجام بدید تا تغییر سایز توی اندازه این گلبرگتون نداشته باشید. تمام قطعاتی که قرار هست توی کارم یه مقدار برجسته باشن به این ترتیب آماده میکنم. ولی برای قطعه بزرگی مثل این کار که عرضش دیگه 3-4 سانت هست، یه نکته ای هست. بعد از اینکه دور برش در واقع با خودکار ژله دورش رو من کشیدم، موقع برش اندازه یه خط بیشتر میبرم، چون این قسمت هایی که خیلی ارزش زیاده من تصمیم دارم که برجسته سازیش رو یه مقدار بیشتر انجام بدم. انقدر از طرح اصلی من بزرگتر باید باشه گلبرگم.
خب حالا تمام قطعاتی که برش دادیم توی اون قسمت هایی که میخوایم برجسته بشه باید با چسب به صورت موقت فیکس کنیم. پشت کار رو چند قطره چسب میزنیم، اصلا نیاز نیست زیاد چسب بزنید، فقط چند قطره در حدی که اون قسمت به طور موقت روی کارم فیکس بشه چسب میزنید و به این ترتیب میچسبونید. هر جایی اگر خواستید یک مقدار بیشتر برجسته بشه یه تیکه نمد به این ترتیب میبرید و زیر کارتون قرار میدید. الگوی اصلیمو هم دوباره چند قطره چسب میزنم و میذارم روی این یه تیکه نمدم. این باعث میشه که برجستگی کارم یک کم بیشتر بشه از اون حالتی که فقط یه تیکه نمد گذاشتم. خب برای اینکه این گلبرگ من برجستگیش بیشتر بشه تعداد نمدهای بیشتری من نیاز دارم. ببینید دوستان، من اینجا همونطور که گفتم اون لایه روی یه مقدار بزرگتر در نظر گرفتم. اول یه لایه و بعد لایه بعدی و بعد این لایه روی رو روش میچسبونم. بریم سراغ دوخت کارمون. برای اینکه تصویر براتون جذاب تر باشه من چند تا گلبرگ رو قبلا دوختشو انجام دادم و حالا میخوام مرکز کارم رو دوختشو بگم، بعد میریم سراغ دوخت گلبرگا. من از نخ ابریشمی قرمز استفاده کردم، سایز 2 که سایز ظریف نخ ابریشمی هست. شما میتونید از نخ قرقره معمولی هم استفاده بکنید، فقط مطمئن بشید که نختون با کیفیت باشه. برای شروع دوختمون سوزن رو از مرکز کارم خارج میکنم و با منجق میخوام این قسمت ها، با منجقی که یک کمم رنگش تیره هست، میخوام این قسمت ها یه دوخت حالت 3 بعدی بزنم. به این ترتیب که 4-5 تا منجق رو میندازم و یه دوخت ابتدای کارم میزنم و میام از وسط دوخت دوباره سوزن رو خارج میکنم و مجدد 4-5 تا منجق وارد میکنم و به این ترتیب دوختم رو ادامه میدم. این یه دوخت خیلی در همه ولی در نهایت جلوه بصری خیلی زیبایی داره. هر دفعه یک کم عقب‌تر از دوخت قبلی سوزن رو خارج میکنم و یه تعداد منجق رو وارد نخم میکنم. به این ترتیب یکم جلوتر میبرم داخل کارم. سراغ گلبرگای اصلیمون. دوستان ببینید گلبرگای ما توسط یک سری خطوط عمودی و نه اریب دوخته شده. به سمت طرفین که میره طول دوختمون با توجه به طرح الگومون داره کم میشه. برای کار من یه توضیح اول میدم بعد دوخت شروع میکنیم. من از کریستال های سایز 2, 4 و 6 استفاده کردم. شما با توجه به ابعاد کارتون باید از سایزهای متناسب استفاده کنید. هر رنگی دارید کار میکنید حداقل دیگه 4 رنگ از اون 4 تا طیف رنگی از اون رنگ رو حتما داشته باشید که این حالت 3 بعدی رو بدید به کارتون. بعد از دوخت کریستالا من بینشون با ملیل شکستم یه دوختای عمودی زدم. خب دوستان برای شروع دوخت هر گلبرگ ما باید از مرکز کار شروع کنیم تا بتونیم دوختهای عمودی و یک دستی رو توی کارمون داشته باشیم و سوزن رو میاریم بیرون و یه تعداد کریستال رو میندازیم داخل نخمون. با توجه به جهت گلبرگمون شروع میکنیم کریستالمون رو به ترتیب سایز و با توجه به رنگ بندی میندازیم داخل نخمون. اینجا یه دونه سایز 6 دارم، 3 تا سایز 4 و 2 تا سایز 1. مدام باید متریال رو بندازید در بیارید، رنگ بندی ها رو کنار هم ست کنید، به سایز کار توجه داشته باشید تا دقیقاً فیت بشه توی اون بخشی که باید دوخته بشه. سوزن از کنار کار مجدد خارج میکنم و دوباره متریال رو میندازم داخل کارم. ببینید اینجا کاملا فیت شده برای این قسمت و میرم داخل کارم. دوختا باید کاملا به همدیگه چسبیده باشن، یعنی متریال کنار هم قرار بگیره. سوزن رو میارم بیرون و ست بعدی متریال رو میندازم داخل کار. پس قرار شد به رنگ بندی کارتون اینکه تیره به روشن باشه
دقت کنید و به سایز بندی کریستالا دقت کنید و به اینکه تعداد متریالی که انداختید حتما توی اون قسمتی که میخواد دوخت بخوره فیت باشه. به این 3 مورد کامل باید شما دقت و توجه کنید. حالا بین این کریستالایی که دوختیم میایم به صورت خطی ملیل شکسته میندازیم. جایی که یه مقدار فضای خالی هست به این ترتیب یه دونه دوخت ردیفی ملیل شکسته میزنیم. اگه دقت کنین من لبه بیرونی تمام گلبرگامو کریستال تیره انداختم که مرز بین گلبرگا هم مشخص بشه. هر جایی هم که یه مقدار فضای خالی بود با ملیل شکسته پرش میکنم. همونطور که دیدید با چند تا دوخت ساده این گلبرگ من تموم شد. تمام گلبرگا به این ترتیب دوخته میشه. الان این گلبرگم که اینجا دارم دوختش از قسمت‌های وسط گلبرگ شروع میکنم و به این صورت عمود عمود دوخت رو انجام میدم. اگر به نکاتی که میگم واقعا دقت کنید و یکم صبر و شکیبایی داشته باشید واقعا نتیجه کارتون منحصر به فرد میشه عزیزان. شما میده. ببینید اینجا عرض گلبرگ من خیلی زیاده. همونطور که دیدید کریستال یه مقدار لق میزنه. برای این قسمت من میام یه بست توی قسمت های مرکزی میزنم. نخمم اصلا نمیکشم که این نره داخل دوخت من صاف باشه ولی فیکس بشه. از قسمت پایین دوباره سوزن رو خارج میکنم و یه مقدار متریال رو با همون شروطی که بهتون گفتم میندازم داخل نخم و دوختش رو انجام میدم. وسط این دوختم هم یه دونه بست میزنم. تمام گلبرگا به این ترتیب دوخته میشه و واقعا از نزدیک خیلی خیلی زیباست و کاملا هم برجسته هست.